دیدی سرنوشت یک پادشاه نه در میدان جنگ که در سکوت یک اتاق و در تصمیمی گرفته می شود که هیچ کس جرأت ندارد بلند بگویدش. این داستان از همان جا شروع می شود، از شبی که یک پدر فهمید اگر پسرش را کنار خودش نگه دارد شاید او را برای همیشه از دست بدهد. شب بود، نه از آن شب‌هایی که خواب می آورند، از آن شب‌هایی که فکر اجازه خواب نمی دهد. کیکاووس در تالار قدم می زد، یک بار تا ستونها، یک بار تا پنجره ها. زیر لب گفت این کاخ دیگر امن نیست. کسی پاسخ نداد، اما او می دانست که تنها نیست. در تالار که باز شد رستم وارد شد، بی صدا و سنگین. کیکاووس ایستاد، به او نگاه کرد و گفت رستم، تو از جنگ نمی ترسی، اما بگو ببینم از کاخ هم نمی ترسی؟ رستم مکسی کرد، نگاهش را از شاه نگرفت و گفت از جایی می ترسم که در آن دشمن را نمی شود از بیرون دید. کیکاووس آهی کشید و برای اولین بار نه مثل شاه، مثل یک پدر سخن گفت. این پسر در اینجا دوام نمی آورد. رستم گفت از کدام پسر سخن می گویی؟ از شاهزاده‌ای که همه چشم به راه بزرگ شدنش هستند؟ کیکاووس سرش را پایین انداخت. بله، از تنها چیزی که هنوز از من مانده، همان که نامش سیاوش است. رستم لحظه‌ای ساکت ماند و آرام گفت می‌خواهی او را پنهان کنی؟ کیکاووس گفت نه، می‌خواهم او را زنده و سلامت نگه دارم. و بعد با صدایی که کمتر کسی از او شنیده بود گفت سیاوش را با خودت ببر. رستم یک قدم جلو آمد. اگر او را به من می سپاری بدان که دیگر شاهزاده باز نمی گردد. کیکاووس با تعجب و نگرانی گفت پس چه باز می گردد؟ یا مردی که می تواند در آتش هم راست بایستد یا اصلاً باز نمی گردد. بدو گفت رستم که فرمان توست، اگر جان بدانی نگهبان توست. صبح زود سیاوش را آوردند، نه شیپور نه بدرقه، پسری آرام با نگاهی عمیق که نشان از فهم بیش از سنش بود. سیاوش به پدر نگاه کرد و گفت پدر، کجا می روم؟ کیکاووس جوابی نداد. رستم جلو آمد، زانو زد و گفت جایی که یاد میگیری مرد باشی، نه فقط شاه. سیاوش سر تکان داد، نه ترسید نه گریه کرد و همین دل رستم را لرزاند. سالها نه با شتاب که با وزن سنگین زندگی گذشت. خانه رستم کاخ نبود، اما هوایش راست بود. سیاوش کنار آتش می نشست و رستم نه مثل پهلوان، مثل پیرمردی دانا حرف می زد. پسر، پیش از آن که شمشیر به دست بگیری باید خودت را بشناسی. سیاوش پرسید اگر خودم را نشناسم چه می شود؟ رستم گفت شمشیر دست آدم ناآگاه خطرناکتر از هر دشمنی است.
سیاوش آن شب اولین درس را یاد گرفت. قدرت بیخردی می آورد. سپیده دم اسب‌ها را زین کردند. باد موهای سیاوش را به بازی گرفت. رستم گفت محکم بشین، اسب دل مرد مردد را زمین میزند. سیاوش لگام را سفت گرفت، افتاد، برخاست، دوباره سوار شد. رستم از روی رضایت خندید. یاد بگیر زمین خوردن پایان راه نیست. و سیاوش این را در دل نگه داشت. یکی از روزها رستم شمشیر را زمین گذاشت. سیاوش با تعجب پرسید چرا تمرین جنگاوری نمی کنی؟ رستم گفت چون همه جنگ ها با شمشیر شروع نمی شوند و بعضیشان اصلاً با شمشیر هم تمام نمی شوند. سیاوش سکوت کرد و آنجا یاد گرفت که بزرگترین نبردها درون آدم هاست. یک شب کنار آتش سیاوش پرسید اگر روزی حق با من باشد و همه علیه من باشند چه کنم؟ رستم نگاهی طولانی کرد و گفت راست بایست و محکم باش، نه برای پیروزی، برای اینکه خودت سقوط نکنی. چو فرزند را دانش و داد داد، دلیر و خردمند و آزاد زاد. سالها این چنین گذشت. سیاوش کنار رستم قد کشید، نه فقط در تن، در نگاه و در اندیشه. و روزی که رستم گفت زمان بازگشته است، سیاوش دیگر آن کودک خاموش نبود. اما دنیا همیشه برای مردان درست کردار جای امنی ندارد. روزی که رستم گفت وقت بازگشته است، سیاوش پرسید به همان کاخ؟ رستم فقط گفت آری، و این بار باید خودت مراقب خودت باشی. وقتی سیاوش قدم به کاخ گذاشت همه چیز ظاهراً مثل گذشته بود، اما نگاه ها نه. در میان آن نگاه ها نگاهی بود که نه از پدر بود و نه از دشمن، نگاهی که قرار بود سرنوشت این داستان را عوض کند. و سیاوش نمیدانست که بزرگترین آزمون زندگیش نه در میدان جنگ که در همین کاخ در انتظار اوست. کاخ همان بود، ستونها همان، فرشها همان، اما هوا فرق کرده بود. سیاوش آرام قدم برمی داشت، نه از روی ترس، از دقت. نگاه ها روی او می لغزیدند، بعضی با احترام، بعضی با کنجکاوی و یکی با مکسی که آدم را ناآرام می کرد. سودابه از دور ایستاده بود، نه جلو می آمد و نه عقب می رفت، فقط نگاه می کرد. سودابه با صدایی آرام گفت سیاوش بازگشتی؟ سیاوش سر فرود آورد، نه بلند نه سرد. بله، به فرمان پدر. سودابه لبخند زد، لبخندی که نه خوشحال بود و نه خشمگین. بزرگ شده ای، رستم خوب پرورده‌ات. سیاوش مکث کرد. هرچه دارم از آموزه اوست. سودابه یک قدم نزدیک تر آمد، نه آنقدر که فاصله بشکند، آنقدر که هوا سنگین شود. پس باید درونت هم مثل ظاهرت استوار باشد. سیاوش نگاهش را بر نداشت و چیزی نگفت. روز بعد برای سیاوش پیغامی آمد.
ملکه تو را می‌خواهد. تالار خلوت بود، نه خادمی نه شاهدی. سودابه گفت خوش آمدی، بنشین. سیاوش ایستاد. ایستاده بهتر میشنوم. سودابه مکسی کرد و آهسته گفت از کودکیت چیزی به یاد داری؟ سیاوش گفت آنقدر که بدانم بدهکار هیچ کس نیستم. سودابه خندید، خنده‌ای کوتاه. گاهی آدم بدهکار می شود بی آنکه بداند. در این کاخ تنهایی سخت است سیاوش. سیاوش آرام پاسخ داد تنهایی سخت است اما ساده. سودابه گفت و اگر کسی خواست این تنهایی را پر کند؟ سیاوش برای اولین بار نگاهش را برگرداند و گفت آن وقت باید مقصدش روشن باشد. سکوت افتاد، سکوتی که حرفها در خودش داشت. سودابه لحنش را عوض کرد، دیگر آرام و محترمانه نبود. میدانی اگر کسی بگوید تو به من نزدیک شده ای چه می شود؟ سیاوش آرام و با طمأنینه گفت دروغ همیشه راهی برای فریاد دارد، اما حقیقت راهی برای ایستادن است. سودابه با تندی گفت تو هنوز این کاخ را نمی شناسی. سیاوش پاسخ داد اما خودم را که می شناسم. چنین داد پاسخ که من بنده ام، ز فرمان یزدان سرافکنده ام. در باز شد، صدایی آمد و مجلس پایان گرفت. اما چیزی که شکسته بود دیگر درست نمی شد. آن شب سیاوش خوابش نبرد، نه از ترس سودابه، بلکه از این فکر که اگر حقیقت را بگوید چه کسی پشتش می ایستد. و در همان شب، در همان کاخ، در دل همان سکوت، اتهامی آرام شروع به شکل گرفتن کرد. اتهامی که برای خاموش کردنش نه شمشیر کافی بود و نه دلیل. و فردا آتش منتظر بود. بعضی داستانها برای تمام کردن نیست، برای همراه ماندن است. اگر امشب پای این قصه ماندی، اگر صدای سیاوش در ذهنت هنوز خاموش نشده، این کانال را دنبال کن، برای اینکه شب بعدی وقتی آتش روشن شد با خبر باشی و تنها نباشی. زنگوله را بزن تا ادامه این داستان از یادت نرود. و اگر فکر می کنی کسی این قصه را باید بشنود، آن را با او قسمت کن. قصه فردا با آتش ادامه پیدا می کند. تنتون سالم، لبتون خندون و شبتون خوش.